بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند. برادر عزیز، درس امروزی ما و شما البته راجع به راوتینگ است. صحیح است انشاءالله که در درس امروزه ما و شما بخش راوتینگ کار میکنیم برادران. البته که راوتینگ چون از نامش معلوم است که ما راوتر هم خاص استفاده میکنیم به خاطر اینمی عملیه راوتینگ برادران. پس این راوتینگ چی است و با چی منظور ما و شما استفاده میکنیم؟ قبل از اینکه این عملیه را ما و شما بخوانیم میریم سر یک سناریو برادر عزیز کار میکنیم. بعد از کار کردن در اون سناریو ما میریم به طرف بخش راوتینگ. خب برادر عزیز، مثلا قبلا ما و شما دو لب عیار کردیم، یکی به خاطر مزار و یکی هم برای کابل. البته در ویدیوهای قبلی که سر از اونمو لب البته ما و شما به ادامه همو لب کار میکنیم. خب البته بعضی از سوالای داریم که در اینجا ایجاد میشه، البته شاید برای شما ایجاد شود که با دیدن از این لب ما میتونیم که بفهمیم. به نام کابل لب ما و شما ثبت کرده بودیم. برادر عزیز، در اینجا ما و شما دو لب داریم. یکی لب ببخشید دو راوتر داریم، یکی راوتر کابل است، یکی هم راوتر مزار است. برادر عزیز سعی کنین برادرها در اینجا همه کنفیگریشن در اینجا شده. اینه ما داخل راوتر میریم یک بار چک میکنیم که کنفیگریشن انشاءالله موفقانه است، کدام مشکل نیست. اینه بل میکنیم، پاسورد دادیم این راوتر، پاسوردش تایپ میکنیم و شو رن میکنیم. میبینیم که چی کنفیگریشن در این شده. این سیکرت هم داره برادر، فاس اینترنتش 192.168.0 سیریالش هم آی پی داره و کلاکلیت هم برادر عزیز ما و شما به این اساین کردیم و کامپیوترهای هم به می اساس برادر آی پی داره. این حالا میریم در پی سی سی فرض مثال آی پی کنفیگریشن اینه، یعنی مطلب از اینکه کل کامپیوترش به این اساس و این کامپیوتر پی سی صفرش است که هم کنفیگریشن شده و دو آی پیش است و به می شکل آی پی ازی شاید 3 باشه و به می سیستم شاید که آی پی ازی هم 4 باشه. صحیح است انشاءالله. پس گپ اساسی و مفهوم اساسی که ما و شما در اینجا داریم ای از برادرها که در حقیقت هر 4 پای کامپیوتر با هم کمیونیکیشن داره، اما دایی لب و این دو پای کامپیوتر با هم ارتباط داره دایی لب، اما این دو پای کامپیوتر با این 4 پای کامپیوتر و این 4 پای کامپیوتر با این دو پای کامپیوتر ارتباط نداره. به خاطر ایجاد ارتباط ما از عملیه زیر نام راوتینگ استفاده میکنیم. اما برادر عزیز، ما و شما راوتینگ فقط بین او شبکه‌های ایجاد میکنیم که بالاتر از 2-3 راوتر باشه. ما در یک راوتر ضرورت به ایجاد نمودن راوتینگ نداریم، چرا که یک راوتر میتونه فرض مثال چندین شبکه را داخلی را ارتباط بده بدون کدام مشکل، بدون کدام پرابلم. اما وقتی که ما و شما راوتر جدا شد، یعنی 2 3 4 5 راوتر شما میخواین با هم وصل کنین، با هم ارتباط بتین، دو حالت باز شما برادر از بین از دو و بالاتر از 2 راوتر ما و شما از عملیه راوتینگ استفاده میکنیم. قبل از اینکه عملیه راوتینگ استفاده کنیم ارتباط کابل با مزار و مزار با کابل یک بار دیگه میبینیم که ارتباط نداریم، اما باز هم یک چک میکنیم. برادر عزیز بگو ارتباط ما را ببین با یکی از کامپیوترهای مزار هم پی سی 4 آی پیش میبینیم که چند است. دسکتاپ آی پی کنفیگریشن 200.200.100.102. این حال میریم برادر عزیز ما و شما پینگ بگو آی پی 200.100.102 دستینیشن هاست و همین شکل با سی هم ارتباط نداره و همین شکل با خود راوتر هم ارتباط نداره و اونا هم با این راوتر ارتباط نداره. چرا؟ به خاطر از اینکه بیخی اینا شامل دیگه نتورک است و اینا شامل دیگه نتورک. اگر برادر عزیز ما در یک راوتر چندین نتورک داشته باشیم بازی چطور گپ میشه؟ مثلا ما داخل راوتر میریم برادر عزیز و در بخش از اینجا ما شما اگزیت میشیم و داخل فیزیکال میریم و برای یک اینترفیس دیگه ما شما اد میکنیم. البته چی برادر عزیز؟ فاس اینترنت. یک فاس اینترنت دیگه برای یک سویچ دیگه اد میکنیم. بعد از این سویچ هم برادر عزیز یک سویچ جداگانه دیگه ما شما برای چی میکنیم برادر اد میکنیم در اینجا و به خاطر از این سویچ ما شما یک دو هست جداگانه هم برادر عزیز ما شما درج میکنیم. یک هست ای دو هست. صحیح شد انشاءالله برادرم. باشن که پی سی های ازی را یک ذره دورتری طرف چی میکنیم که بفهمین ای عزیز و یا هم از این سویچ است و با داخل سویچ هم برادر عزیز ما و شما میریم سویچ هم کنفیگر میکنیم. یک دو پورت برش میتیم
به شکل کارآمد در آینده به درد میخوره. خب برادر، و این سویچ اول کابل است و این سویچ ما شما میتونیم بگوییم کیبی کابل برانچ سویچ دومش است. و بعد از او برادر عزیز ما شما در کانکشن میریم، استریت کیبل میگیریم کامپیوتر با سویچ و به این شکل کامپیوتر با سویچ و سویچ تو راوتر اینجا فاصله 2/0 داره با 2/0 ایز ارتباط داره. اردوی شبکه با یک چی وصل است؟ با یک راوتر. این حال داخل راوتر میریم فاصله 2/0 را چی میکنیم؟ آی پی میدیم. در بخش سیلای مود میریم و در اینجا چی میکنیم برادر عزیز؟ انیبل میکنیم، پاسورد راوتر کابل تایپ میکنیم. بعد از اینکه تایپ کردیم شو رن میکنیم، اگه یک فاصله اینترنت دیگه برات اد شد به نام 2/0 هم آی پی نداره، بگن حالا من این آی پی میتونم مثلا ایران نمیشه که آی پی همو عین مانند چی بتی راوتر اولت که دوی واسه نه، ایران باید دیفرنت آی پی ما میتونیم. ما میتونیم برادر عزیز در کانفیگ تی بریم و در اینجا INT فاست ایترنت 0/2 انتر میکنیم، آی پی آدرس میتیم، فرض مثال آی پی آدرس ایران میتیم برادر عزیز، فرض مثال آی پی 222 میتیم، 222.222.222.1 با سابنت ماسک 255.255.255.0 و بعد از او چی میکنیم برادر عزیز؟ نو شات میکنیم و بعد برادر عزیز ما شما چی میشیم؟ اگزیت میشیم و به می شکل اگزیت میشیم، شو رن میکنیم، میبینیم تغییرات آمد. یعنی البته موفقانه ما فاصله 2/0 آی پی داریم 222.222.222.1 با سابنت ماسک 255.255.255.0 و بعد میایم برادر عزیز کاپی رن تو استارت ما شما انجام میدیم و بعد از این برادر عزیز ما شما چی میکنیم؟ میریم به داخل کامپیوترها را به اساس 222 آی پی میدیم. در پی سی 6 ها میریم دسکتاپ آی پی کانفیگریشن و این آی پی میدیم 222.222.222.1 دیفالت گیتویش هست از راوتر. کلوز میکنیم و به اینجا میایم و شما چی میکنیم؟ در دسکتاپ آی پی کانفیگریشن و در اینجا چی میکنیم؟ 222.222.222.3 و به این شکل ما شما چی میکنیم؟ 222.222.222.1 صحیح است انشاءالله برادر. کلوز میکنیم. این های ارتباط پی سی 6 با پی سی 7 میبینیم. در پی سی 6 میریم مگه ارتباط ما را با پی سی 7 بگیم. پی سی 7 آی پی چند است؟ پینگ میکنیم بگو چند؟ 222.222.222.3 ریپلای با خود راوتر ما بگو ببین. ریپلای البته برادر عزیز این شبکه کامپیوترهاش با هم ارتباط داره و این شبکه با هم ارتباط داره کامپیوترهاش. سوال ایجاد میشه که آیا سویچ اول کابل کامپیوترهایی که دیجا وصل است با سویچ دوم کابل ارتباط برقرار کرده میتونه یا نه برادر عزیز؟ به خاطر مشخص نمودن ما شما در یکی از کامپیوترهای پی سی سویچ اول کابل میریم در پی سی 2 و پینگ میکنیم برادر عزیز یکی از کامپیوترهای سویچ دوم کابل 222.222.222.2 انتر میکنیم برادر عزیز. ریپلای و به این شکل فرض مثال خود راوترش هم اگر فاصله اینترنتش هم پینگ کنیم که مشکل نیست. ریپلای و همچنان فرض مثال سی ریپلای اما شما انشاءالله که میه صحیح شد انشاءالله. ریپلای پس برادر عزیز سویچ اول کابل با سویچ دوم که جور کردیم ارتباط داره. اینا رو سویچ دو را با سویچ اول میبینیم. میریم در اینجا پینگ میکنیم بگویم بار برادر عزیز پینگ کو اما آی پی 192.168.0 چند دوره. اتومات ریپلای این حال ارتباط بتین. ریپلای با خود فاصله اینترنتش بگو. فاصله اینترنتش آی پیش یک است. ریپلای و با 3 هم با می شکل و با 4 با کل کامپیوترها برادر عزیز به این سیستم ایچی داره
ارتباط داره بدون کدام مشکل، بدون کدام پرابلم. پس برادر عزیز برای ما معلوم دار است که سویچ اول کابل با سویچ دوم و سویچ دوم با سویچ اول کابل ارتباطاتشان موفقانه است بدون کدام مشکل، بدون کدام پرابلم. اما برادر عزیز کدام عملیه راوتینگ ما و شما انجام ندادیم اینا با هم ارتباط داره. چرا برادر عزیز؟ به خاطر ازی که به داخل راوتر یک دانه نه، دو دانه نه، 10 نتورک هم که شما داشته باشین، اینا چون شامل یک راوتر هستن، یک دیفالت گیتوی دارن و از اون لحاظ برادر عزیز چون راوتر یک راوتر است، راوتر وسیله است که میتونه ارتباط ایجاد کنه بین دو و یا بالاتر از دو نتورک هایی که از هم چی است برادر عزیز؟ مختلف است. کار راوتر همی است. اما نتورک های داخلی وقتی که نتورک ما خارجی شد مثل مزار که راوتر دیگه شد، باز در این حالت برادر عزیز باز نتورک های دیگر راوتر با این راوتر باز ما و شما چی میکنیم برادر؟ ما باز عملیه راوتینگ انجام میدیم. ما پیشتر چک کردیم که این حال همی کامپیوترهای 222 با آی پی 200 ارتباط نداره، یعنی در پی سی 7 میریم یکی از کامپیوترهای پی سی مزار را پینگ میکنیم. بگو پینگ کو پی سی مزار یک آی پیش از 200.100.100. فرمسال 2 دستینیشن حسن. نه اینا با ارتباط داره، نه سویچ اول ما ارتباط داره، نه سویچ دوم کابل با مزار ارتباط داره. پس برادرها به خاطر ایجاد نمودن ارتباط بین ای راوتر و ای راوتر ما و شما عملیه راوتینگ انجام میدیم. راوتینگ یعنی چی؟ میریم به پرزنتیشن و از طریق پرزنتیشن راجع به راوتینگ ما و شما معلومات میگیریم که راوتینگ چی است برادر عزیز. راوتینگ، راوتر هم خودش راوتر یعنی وسیله تصفیه کننده، یا فرض مثال ما و شما میتونیم که برش بگوییم که یعنی وسیله است که راوت میکنه، فیلتر میکنه سیگنال اکراس دیفرنت نتورک. صحیح است نه انشاءالله؟ راوتینگ یعنی راوتینگ انجام دادن یک عملیه همی فیلترایزیشن برادر، کی کار فقط راوتر میتونه یک عملیه راوتینگ برای ما و شما چی کنه؟ انجام بده. پس سوال ایجاد میشه که راوتینگ یعنی چی برادر عزیز؟ خب قبل از اینکه برادر عزیز راوتینگ برای ما و شما تعریف کنه، میگه برادر عزیز شما با خواندن از این پرزنتیشن که فعلا به صفحه اولش هستین، اینی مواردی که در اینجا نوشته است با تمام از اینا میگه دسترسی پیدا میکنین. راوتینگ خو میخونین، اما در پالوی راوتینگ بعضی از موارد، بعضی از گپ‌های اساسی و مهم است که اونا را یک شما میخونین و کار میکنین. Mega upon completion of this chapter or presentation you will be able to complete the following task. با خواندن از این پرزنتیشن ها و با ختم نمودن از این چپتر، با ختم نمودن از این پرزنتیشن تقریبا این 6 مورد است یا 6 موارد است که شما تمام از اینا را انشالله که دسترسی پیدا میکنین، یاد میگیرین و میخوانین و کار میکنین. اول distinguish the use and operation of static and dynamic routes. ما و شما در قدم اول راجع به راوتینگ میخوانیم. بعد از اینکه راوتینگ شناختیم باز میریم به طرف static و dynamic route که ما و شما static چه قسم یک راوتینگ میگه و dynamic routing چه قسم یک راوتینگ میگه که انشالله آستا آستا ما و شما یک میخوانیم. static ثابت میگه، dynamic یعنی اتوماتیک. Configure and verify a static route. ما و شما عیارسازی و کنفیگر نمودن راوتینگ ثابت میخوانیم که ما و شما با چی رقم میتونیم که یک راوتینگ ثابت انجام بدیم یا static راوتینگ انجام بدیم. سوم identify how distance vector IP routing protocols such as RIP and IGRP operate on Cisco routers. برادر عزیز گپ اساسی دیگه که به شما میخوایم برادرها در بخش راوتینگ، باز ما انواع و اقسام مختلف از راوتینگ داریم برادرها که ما و شما استاتیک راوتینگ داریم، داینامیک راوتینگ داریم و به شکل دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل داریم. صحیح است نه انشاءالله؟ در حقیقت هر کدام از این به شکل جداگانه و به شکل جدا برادر عزیز یک عملیه را انجام میده و عملیه راوتینگ برادرها با وسیله فعال نمودن بعضی از پروتکل ها و بعضی از پورت ها و بعضی از پروتکل است یا بعضی از پروتکل هاست که برادرها با وسیله از اونها ما میتونیم که عملیه راوتینگ به شکل انکشاف
یافته تر و به شکل پیشرفته ترش برادر عزیز بخوانیم. میگه در بخش دیستنس وکتور برادر شما پروتکل های زیر نام RIP راوتینگ انفورمیشن پروتکل و IGRP اینتریور گیتوی راوتینگ پروتکل که اینا یکی از پروتکل های راوتینگ است برادرها، یکی از زبان های راوتینگ است، یکی از زبان های راوتینگ است، یکی از وسیله راوتینگ است برادرها که ما شما اینا را چی میکنیم؟ میخوانیم. که میگه شما با وصف از که راجع به استاتیک داینامیک و دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل معلومات پیدا میکنین، پروتکل های از اینا را نیز شما میخوانین که پروتکل ها هر کدامش به شکل جداگانه یک عملیه راوتینگ به ما انجام میده، باز میخوانیم. که در اینجا مثل گفته بر ما enable routing information protocol یعنی RIP، enable interior gateway routing protocol یا IGRP و در اخیر verify IP routing with show and debug commands. و در اخیر باز ما و شما بعضی از کماندهای شو و بعضی از کماندهای دیبگ است که ما و شما در اینمی پروتکل ها یک چی میکنیم برادر عزیز؟ استفاده میکنیم، کار میکنیم و پیش میریم. اینی موارد است که انشاءالله با ختم نبودن از این پرزنتیشن یاد میگیریم. این حال میایم به مقصد اساسی و گپ اساسی که ما داریم زیر نام راوتینگ. برادر عزیز ما پیشتر هم براتون گفتم که کلمه راوتینگ از راوتر گرفته شده. راوتر وسیله فیلتر نمودن، وسیله تصفیه نمودن، وسیله است که برادرها پیکت از یک جا به جای دیگه یعنی چی میکنه برادر عزیز؟ برای ما ترانسلیت میکنه یا فیلتر میکنه. راوتینگ خودشون فیلتر نمودن، فیلترایزیشن نمودن. برادر عزیز راوتینگ و راوتر هر دوش در حقیقت عبارت از سیستم و ترمینولوژی یا متدی است که با وسیله عملی راوتینگ ما میتونیم که ارتباطات بین دو و یا بالاتر از دو شبکه های مختلف برقرار بسازیم. یعنی ما کمیونیکیشن پاسیبل میسازیم بین دو و یا بالاتر از دو آدرس های مختلف و نتورک های مختلف که راوتینگ خودش با وسیله راوتر ایجاد میشه که ما میتونیم چندین شبکه‌های مختلف مثل که همیال ما در سیناریو کار کردیم کابل و مزار با هم ارتباط نداره، اما سویچ اول کابل با سویچ دوم کابل ارتباط داره، اما مزار و کابل ارتباط نداره. چرا؟ اینا دو different نتورک هستن اما به شکل جدا هستن. از اون لحاظ برادر عزیز وقتی که تو میخوای کابل با مزار و مزار با کابل ارتباط بدی، اولین کاری که میکنی تو باید عملی راوتینگ انجام بدی. پس عملی راوتینگ عملی است که میتونه دو و یا بالاتر از دو نتورک هایی که از هم با فاصله دور و مختلف باشه کمیونیکیشن بین از اونها پاسیبل میسازه. میگه the process of transferring data from one local area network to another. یعنی راوتینگ عملیه است، جریان است، پروسس است که اطلاعات انتقال میده از یک شبکه محل به شبکه دیگه، از یک نتورک به دیگه نتورک، از یک جا به جای دیگه، از یک شهر به شهر دیگه، از یک مملکت به مملکت دیگه. راوتینگ عملیه است که میتونه راوت کنه انفورمیشن بین دو یا بالاتر از دو نتورک های مختلف. Layer 3 devices که یعنی در حقیقت برادر عزیز راوتر یکی از وسایل چی است برادر عزیز؟ لیر 3 است. کدام است؟ آفرین، نتورک دیوایسز است که برادر عزیز ما و شما در بخش لیر 3 یا نتورک دیوایسز ما و شما اینا زیادتر مورد استفاده مورد یوز قرار میگیره. برادرها یکی راوتینگ پروتکل است، یکی راوتد پروتکل. اینا باید شما بفهمید. راوتینگ پروتکل برادر عزیز پروتکل هایی است که اونا را ما و شما چی میکنیم؟ انیبل میکنیم، فعال میسازیم و کنفیگر میکنیم. پروتکل هایی را که ما و شما انیبل و کنفیگر فعال میسازیم او پروتکل ها را ما و شما چی میگیم؟ راوتینگ پروتکل. راوتینگ پروتکل مثل پروتکل های RIP، IGRP، OSPF، EIGRP و غیره است که اینا را راوتینگ پروتکلز میگن. و routed protocols برادر عزیز میگه enable to forward packet from one router to another router example IPX. routed پروتکل است که برادر عزیز چی میکنه؟ زمینه از این ایجاد میکنه، محیط از این ایجاد میکنه که ما بتونیم اطلاعات پیکت از یک راوتر به راوتر دیگه چی کنیم؟ انتقال بدیم. مثل پروتکل های مانند IPX یا IPX standard پروتکل هاست برادر عزیز که بلمون ما و شما چی میکنیم؟ اینا
پروتکل های راوتد پروتکل هستن، آی پی و آی پی ایکس. نه که اینا اتومات بین چی استفاده میشه؟ بین راوترها. خب بلمو می راوتر هم آی پی ها رو هم آی پی داره. خود آی پی یک نوع راوتد پروتکل است برادر، که وسیله است که میتونه اطلاعات از یک راوتر به راوتر دیگه، از یک شبکه به شبکه دیگه انتقال بده. اما باز راوتینگ پروتکل sends and receives routing information packets to and from other routers. باز برادر عزیز راوتینگ است، ما خود ما و شما ایجاد میکنیم، خود ما و شما عیار میسازیم، خود ما کنفیگر میسازیم. یگانه پیام از این است برادرها که راوتینگ پروتکل که از خود از اینا سند میکنه، خود از اینا ریسیو میکنه. چی را برادر عزیز؟ انفارمیشن راوتینگ، یعنی معلومات راوتینگ. بین چی برادر عزیز؟ بین راوترها. یعنی مثلا ما بین راوتر کابل و مزار ما یک عملی راوتینگ انجام میدیم. خود عملیه راوتینگ میتونه که معلومات فرض مثال چی را راوتر کابل به مزار، از مزار به کابل انتقال بده، که با وسیله اینمی انتقال دادن می راوتینگ انفارمیشن یا با وسیله انتقال دادن اینمی معلومات راوترها با هم معرفی میشن و با هم کمیونیکیت باز میکنن. باز کابل میتونه با مزار و مزار میتونه با کابل ارتباط برقرار کنه. یعنی با وسیله پروتکل های مانند RIP، OSPF، EIGRP، IGRP و غیره و غیره. پروتکل ها ما داریم که اینا پروتکل های چی است برادرها؟ راوتینگ پروتکل است که اینا خود از اینا انفارمیشن جمع آوری میکنن، از یک راوتر به راوتر دیگه انتقال میتن، شیر میشه و راوترها به یکی دیگه معرفی میشن و میشناسن یکی دیگه. تا که ما فعال نکنیم که اینا فعال نمیشه سر Routing protocols gather and share the routing information used to maintain and updates the routing tables. برادر عزیز وقتی که ما و شما عملیه راوتینگ انجام میدیم، یکی راوتینگ انفارمیشن ایجاد میشه و یکی هم راوتینگ تیبل ایجاد میشه. راوتینگ تیبل عبارت از تیبلی است که معلومات تمام راوترها، 1 2 3 راوتر کابل، مزار، هرات، بامیان، تمام از اینا چی میشه برادر عزیز؟ به داخل از او چی میشه؟ ثبت میشه. خود راوتینگ عبارت از یا راوتینگ پروتکل یا پروتکل هایی که در راوتینگ کار میکنن عبارت از وسیله است، منبع است که معلومات راجع به تمام شبکه ها جمع میکنه و اونمو معلومات بین راوترها چی میسازه برادر عزیز؟ شریک میسازه و شیر میسازه. یعنی gather and share the routing information، یعنی معلومات کابل و مزار هرات با کل راوترهایی که کابل و هرات و مزار چی میشه؟ انتقال میافته که تا با وسیله نمی شیر ساختن راوتینگ انفارمیشن یا معلومات راوترها که به داخل از ثبت میشه، راوترهای کابل، مزار، هرات با هم معرفی میشن و یکی دیگه ترانسلیشن انجام میده. و گپ اساسی است که یکی خود معلومات به داخل از راوتینگ تیبل ثبت میشه، یکی هر تغییراتی که در شبکه ایجاد شود در شبکه مزار، هرات، بامیان اتومات با وسیله راوتینگ تیبل اپدیت هم میشه و او به دیگر راوترها چی میشه؟ روان میشه. صحیح است اینجا؟ این گپ اساسی و کار اساسی چی است برادر عزیز؟ راوتینگ است. میگه that routing information is in turn used to route a routed protocol to its final destination. این بسیار گپ اساسی است. میگه that routing information is turn used to route، که اینمی راوتینگ انفارمیشن یا اینمی معلومات راوتینگ ما و شما با وسیله اینمی پروتکل ها used to route a routed protocols to a final destination. و کار اساسی routed پروتکل کدام پروتکل ها؟ مثلا IP و IPX است. خب بلمون برادرها معلومات و انفارمیشن با وسیله اینمی راوتد پروتکل ها چی میشه؟ با دستینیشن یعنی با آدرس های از سورس و دستینیشن و با مختلف آدرس ها چی بشه برادر عزیز؟ راوت میشه. صحیح است ان شاء الله؟ یعنی معلومات ما ترانسمیت میشه و فیلتر میشه با وسیله ازی. یعنی هر معلومات، هر انفارمیشن که برادرها در شبکه ایجاد میشه، فعال میشه و با داخل راوتینگ انفارمیشن رو ثبت میشه و این راوتینگ انفارمیشن با وسیله نمی راوتد پروتکل ها بعد دستینیشن ها چی میشه؟ میرسه و دستینیشن ها میگیرن و از اونا چی میکنن برادر عزیز؟ با معرفی میگیرن و معرفی میشن و میتونن باز ترانسلیشن، کمیونیکیشن انجام بده. سوال باشه. any question؟ راوتینگ اخو انشاءالله گرفتین برادرها که چی است. میریم برادر عزیز به طرف کنفیگریشن.
مثل که پیشتر ما انجام دادین لب عملا دیده خدایی جان بر ما میگه وقتی که میخوای سایت مزار با کابل و کابل با مزار ارتباط بتی ایره دیاد نبری که تو نمیتونی مستقیم یا ارتباط بتی تا راوتینگ انجام ندی. بخاطر ارتباط دادن سایت کابل با سایت مزار تو ضرورت به عملیه کنفیگر نمودن چی داری؟ راوتینگ داری. این حالا قبل از اینکه راوتینگ تو کنفیگر کنی خب باید بشناسی که چند نوع راوتینگ داری، چی هست، کدام هست، به چه شکل میشه. از لحاظ ما این پرزنتیشن نکست میکنیم، میریم به طرف باز دریجه برای ما میگه what is routing. حالا خود اگر راوتینگ گرفتیم اما باز هم دریجه برای ما میگه که میگه to route a router needs to know. میگه وقتی که تو میخوای از یک راوتر به راوتر دیگه یک معلومات راوت کنی تو باید که یک پاره بفهمی. اول destination آدرس جانب مقابله. source it can learn from source منبعی که میخوای عملی راوتینگ انجام بده. دو possible route کدام راه میتونه که یک راه خوبه و یا آیا امکانات از این است که ما با این راوتینگ انجام بدیم یا نه. best route راه خوبه به خاطر انتقال. مثلا ما در اینجا فرض مثال در اینجا برادر عزیز ببخشید که اینجا 1192 نوشته شده، 192 160 صفر یک است و 200 100 یک است. ما میخوایم بین از این دو نتورک مختلف راوتینگ انجام بدیم. از اون لحاظ برادرها در عملی راوتینگ اینی موارد باید ما و شما در بعضی از پروتکل ها در یاد داشته باش. این که در کدام پروتکل ها ان شاءالله در آینده ما و شما آستا میخوایم که باید ما و شما بفهمیم. آمدیم برادر عزیز به طرف types of routing، انواع و اقسام راوتینگ. برادر عزیز ما و شما چند اقسام از راوتینگ داریم. برادر عزیز در اینجا برای ما و شما خود دو نوعش نوشته کرده که یعنی منظور اساسی ما و شما یعنی از راوتینگ تایپس در اینجا دو نوع راوتینگ نوشته کرده، یکی استاتیک راوتینگ پروتکل، یکی هم داینامیک راوتینگ پروتکل است. صحیح است نه انشاءالله که یکی استاتیک یعنی ثابت ما و شما میتونیم بگیم، یکی هم داینامیک راوتینگ پروتکل است. خب در اینجا البته ما و شما یک بار معلومات راجع به اینا میگیریم و بعد از اون باز میریم در بعضی از تایپ های دیگه هم ما و شما داریم که اونا رو هم دیسکس میکنیم. میگه in static routing protocol path is defined by the administrator. برادرای عزیز path آدرس میگه define مشخص نبودن است. میگه در راوتینگ ثابت یا در static routing برادرای عزیز یعنی در حقیقت یگانه موضوعی که در اینجا هست این است برادرای عزیز که آدرس با وسیله خود ادمنستریتور اون شبکه چی میشه؟ مشخص میشه. یعنی ما مجبور هستیم که آدرس و فرض مثال با کسی که میخوایم راوتینگ انجام بدیم آدرس و یک پار خود ما باید چی کنیم ذکر کنیم. این کار استاتیک است که کل چیز منوالی میشه با دستای خود ما و شما انجام میدیم. تایپ میکنیم. گرفتی گردن. آدرس با وسیله خود ما مشخص میشه که با کدام کسی که تو میخوای عملی راوتینگ انجام بدی. دو Static routing network administrator configures information about remote networks manually. They are used to reduce overhead and enforce security. برادر عزیز میگه در static routing administrator خودش باید که معلومات چهار طرف خود داشته باشه و معلومات چهار اطراف خود داشته باشه و معلومات او مردمای را او راوترای را داشته باشه که با او راوترای میخواد راوتینگ انجام بده. و این معلومات باید که با دستای خود منولی نفر چی کنه؟ انجام بده تا که عملیه راوتینگ با شبکه. مثلا کابل میخواد با مزار عملیه راوتینگ انجام بده. یگانه کاری که در اینجا صورت میگیره آدرس و انفورمیشن از او راوتر کابل باید پیش کی باشه؟ مزار، و از مزار پیش کابل باشه تا که هر دوی از اینا با هم یک عملیه راوتینگ خوب انجام داده بتونه. در غیر از او ما و شما نمیتونیم. They are used to reduce overhead and for security. و برادر عزیز در اینجا باز ما و شما یک سیستم اوورهید. یکی برادر عزیز ما و شما یعنی در سیستم استاتیک راوتینگ ما و شما
یعنی مجبور که هر قدر شبکه ما وسط پیدا کرده بره اونم قدر ما و شما جدا جدا چی کرده بریم تایپ کرده میریم. هر راوتر جدید هم که می او را ایدنتیفای کرده میریم یک و هر کار ما منولی چی میکنیم برادر عزیز انجام میدیم. صحیح است ان شاء الله. و یعنی از نگاه سکیوریتی هم البته سکیوریتی خوب داره اما قدر هم برادر عزیز یعنی به شکل که ما و شما سکیوریتی بالا و سکیوریتی استاندارد ما و شما که مثل دیگه پروتکل ها داریم این نیست. داینامیک راوتینگ یا راوتینگ به شکل اتوماتیک. صحیح است ان شاء الله. داینامیک راوتینگ برادر عزیز در حقیقت میگه داینامیک راوتینگ information is learned from other routers and routing protocol adjust routes automatically. برادر عزیز داینامیک راوتینگ عبارت از راوتینگ را گویند که این اتوماتیک صورت میگیره. اتومات خودش ادجست میکنه. داینامیک راوتینگ عبارت از راوتینگ است که معلومات یا انفارمیشن از چهار اطراف خود راوترها خودشان به شکل اتوماتیک میگیره و با وسیله اینمی راوتینگ پروتکل ها خود از اینا اتومات بین راوترها چی میشه؟ ادجست میشه راوتینگ و خودش راوت میشه. یعنی راوترها خودشان یکی دیگر اتومات میشناسن و با یکی دیگر چی میشن؟ معرفی میشن و معرفت پیدا میکنن و میتونن با یکی دیگر چی کنن؟ ارتباطات برقرار کنن و کمیونیکیشن کنن. یعنی این کار اتوماتیک که ما و شما داینامیک راوتینگ میگیم. داینامیک راوتینگ اتومات برادر عزیز خودش چی میکنه؟ اتومات صورت میگیره. Because of the extra administrative requirement, static routing does not have the scalability of dynamic routing. به خاطر داشتن یک سکیوریتی بسیار بالا، یک سکیوریتی خوب، فکر نکنیم که ما و شما static routing چی داشته باشه. یعنی مسئولیت و خوبی از نگاه سکیوریتی بخش داینامیک یعنی نسبت به چی بالاتر است؟ نسبت به استاتیک برادر عزیز. صحیح است ان شاء الله که در اینجا for extra administrative requirement. صحیح است ان شاء الله. اینی برادر راجع به استاتیک راوتینگ پروتکل و داینامیک راوتینگ پروتکل بود که ما شما ان شاء الله یک کل از اینا را مورد مطالعه و مورد بحث قرار میدیم. In routing process میگم مثلا در یک راوتر فرض مثال شما به این شکل یک سیستم دارین. مثلا یک راوتر دارین که IP 10.0.0.1 داره و 20.0.0 یک دیگه ایترنت، یک ایترنت زیرو داره، یک ایترنت اول داره و ایترنت اول به یک هست وصل است، ایترنت صفر هم به یک هست وصل است. چی میگه step by step what happens when host A wants to communicate with host B on a different network. A user on host A pings host B IP address. یعنی برادر از ایره پیشتر ما عملا بر شما نشان دادن که در یک راوتر اگر ما چندین شبکه داخلی داشته باشیم، چندین شبکه هوم داشته باشیم، چندین سویچ داشته باشیم، ما ضرورت به عملیه زیر نام راوتینگ نداریم. چرا؟ به خاطر از اینکه کامپیوترهای سویچ اول با سویچ دو و سویچ 3 با سویچ 4 در یک راوتر میتونن که با هم کمیونیکیت کنن، ارتباط برقرار کنن بدون کدام مشکل، بدون کدام پرابلم، مثل که هست A میتونه با هست B در اینجا ارتباط برقرار کنه. چرا؟ در بین خود راوتر ما ضرورت به راوتینگ نداریم، خارج از راوتر باز ما ضرورت به عملیه راوتینگ داریم. در راوتر یک راوتر وقتی که ما چندین شبکه داخلی داشته باشیم ضرورت به این نداریم که چی کنیم برادر عزیز؟ او شما عملیه راوتینگ انجام بدیم، چی استاتیک باشه، چی داینامیک و چی دیستنس وکتور باشه. لب کانفیگریشن، اما چی فکر میکنین؟ این شکل یک محیطه که شما یک راوتر اول یک راوتر دو داشته باشین، یک اینترنت در راوتر اول یک اینترنت در راوتر دو داشته باشین و بین راوترها با وسیله سیریال کیبل اینا ارتباط داشته باشین، سریال 0 و سریال 0 که در راوتر اول در اینترنت شما 10.0.0.1 استفاده کنین و در بین سریال ها 20.0.0.1 استفاده کنین و در راوتر دو 30.0.0.1 استفاده کنین. Step by step what happens when host A wants to communicate with host B on a different network. وقتی که هست A راوتر اول با هست B راوتر دو ارتباط برقرار میکنه، آیا ارتباط برقرار کرده میتونه برادر عزیز؟ نه برادر عزیز. A user on host A cannot ping host B IP address. چرا؟ به خاطر از اینکه اینا two different network است.
وقتی که تو different network different router است، از اون لحاظ باز ما برادر عزیز ضرورت به عملیه چی داریم برادر عزیز؟ راوتینگ داریم. ما باید که عملیه راوتینگ انجام بدیم تا که ما بتونیم اوست A راوتر اول با اوست B راوتر دو ارتباط. گرفتی گپ یا نه؟ بسیار عالی. و به می سیستم که ایران ما و شما کار کنیم. Mega, in this lab, the PC1 of Kabul branch cannot transfer data to the PC4 in Mazar branch. To possible this communication, we must enable routing between these router as below. بگم این چیز ما میخوایم تال دیگه نتی برو بیا درخن برای ما بگو چه قسم اینا رو با هم ارتباط بتیم. بس از دیگه پیش برو. میگه برادر قند پیشتر خود ما برات گفتم دو نوع آی پی راوتینگ داره، اما در حقیقت ما سه نوع داریم برادر عزیز. یعنی آی پی راوتینگ با سه کاتگوری داره. یک معلومات راجع به استاتیک راوتینگ داده، اما ما و شما سه نوع راوتینگ داریم در حقیقت. The different types of routing are static routing, default routing و dynamic routing. صحیح است نه؟ static routing, default routing و dynamic routing. که static, default و dynamic routing ای که چی است برادر عزیز؟ اینا رو ما و شما میخوانیم. باز در dynamic ما و شما چند نوع دیگه داریم که باز یک ما و شما میخوانیم. static routes. اول آغاز میکنیم برادر عزیز از بخش چی برادر عزیز؟ static routing. که static routing چی رو میگه؟ benefits: no overhead on the router's CPU, no bandwidth usage between routers adds security. برادر عزیز no overhead on the router CPU یعنی مطلب ازی که وقدر overhead یعنی مطلب ازی که ما شما میتونیم که مشخص کنیم که فرض مثال CPU یا Central Processing Unit جایی است که راوتر از اونجا پروسس میکنه، یعنی جایی است که CPU یعنی مطلب ازی که خود راوتر ما و شما هم یک عملیه پروسس و یک عملیه چی را انجام میده که تایی که آدرس ها را شناسایی میکنن دیگه میکنن. یعنی اوقدر گیروبار و اوقدر رش در استاتیک راوتینگ بالای راوتر ما نمیباشه. چرا؟ به خاطر از اینکه ما و شما خود ما و شما چی میکنیم؟ در استاتیک مشخص میکنیم و استاتیک در محیط شبکه خرد برادر عزیز چی میشه؟ استفاده میشه. از اون لحاظ ما و شما اوقدر اوورهید سر راوتر سی پی ما و شما نیست. No bandwidth usage between routers. کدام bandwidth ما و شما نمیتونیم که یعنی no bandwidth usage between routers. یعنی مطلب ازی که بین راوترها bandwidth یعنی چی نمیشه برادر عزیز؟ یعنی شیر نمیشه یا فرمسال دیفاین نمیشه یا مشخص نمیشه. یعنی با هر bandwidth که باشه ما میتونیم که آیدنتیفای کنیم. add security ما میتونیم که برادر عزیز چی کنیم؟ یک سکیوریتی خوب وضع کنیم. یعنی یک سکیوریتی یک ذره بالا. چرا؟ به خاطر از اینکه ما هر چیز خود ما مانولی آیدنتیفای میکنیم. از اون لحاظ disadvantage این فوایدش بود که ما خواندیم. نواقصش چی است؟ اول administrator must really understand the internet. یگانه گپ کس اگر 10 راوتر بود، اگر 2 راوتر بود، اگر 100 راوتر بود، اگر 1000 راوتر بود، یک ادمین باید که تمام معلومات راجع به تمام راوتر آی پی آدرس، پس اینترنت، سیریال یا پایش بفهمه که تا عملیه استاتیک راوتینگ انجام. این بسیار مشکل است. 2. If a network is added to the internet network, the administrator has to add a route to it on all routers. اگر فرض مثال 10 راوتر باشه، یک راوتر دیگه اضافه شه و 11. در هر یک راوتر تو باید بری و راوتر 11 هم معرفی کنی جدا جدا. یک مشکل دیگه. Not feasible in large network. در محیط شبکه بزرگ ما نمیتونیم برادر عزیز از استاتیک راوت با شکل معصرترش و شکل عالیترش و شکل خوبترش استفاده کنیم. یعنی کاربردش در محیط شبکه بزرگ و لارج نیست. این پرابلم ها را از اون لحاظ برادر عزیز باز این پروتکل های دیگه ایجاد شد.
میگه static route configuration. یه هم در global configuration مود برادر عزیز، شما اگر میخواین که اینا را تطبیق کنین و انجام بدین، شما باید در کجا برین برادرها؟ در global configuration مود و از این عملیه شما انجام میتین. اما چی میگه؟ IP route network mask address interface distance و permanent دیجه ما شما مشخص میکنیم. چی میگه؟ میگه به خاطر آیدنتیفای نمودن و به خاطر ارتباط ایجاد کردن بین دو راوتر به وسیله static route configuration شما باید که اینی کماندا و اینی عملیه ها را در نظر بگیرین. اول میگه در configuration مود در راوتر اول برین IP route destination آدرس میتین، subnet mask میتین، next hop آدرس میتین. بعد از باز شما میتونید که عملیه static routing انجام میده. میگه we want to route between Kabul and Mazar network. Follow the configuration below. برادر عزیز این حال ما و شما میایم که فرض مثال برانچ کابل با برانچ مزار میخوایم ارتباط بتیم، اما با وسیله static routing protocol. در static routing protocol گفتیم گپای را که باید در نظر بگیریم، آدرس از این راوتر هم باید بر ما معلوم باشه، از این راوتر هم بر ما معلوم باشه تا که ما بتونیم یک عملیه خوب راوتینگ بین کابل و مزار چی کنیم؟ برقرار بسازیم. پس به خاطر ایجاد نمودن ارتباط بین کابل و مزار ما باید که این استپ در نظر بگیریم. اول میگه در بخش کابل باید که بری در کابل برانچ و نشته کنی IP route 200.100.100.0 با سبنت ماسک 255.255.255.0 و آدرس سیریال میتین 10.0.0.2. Also we do in مزار برانچ و همچنان در مزار باز چی میکنیم؟ IP route 192.168.0.0 با سبنت ماسک 255.255.255.0 با سیریال 10.0.0.1. If we have more routers, so we have add each router manually. و اگر ما هر خیلی راوتر داشته باشیم 3 4 5 6 راوتر، ما باید که چی کنیم؟ مانولی هستن. برادرای عزیز به خاطر ایجاد نمودن ارتباط بین راوتر کابل و راوتر مزار باید آدرس کابل و راوتر کابل باید آدرس مزار. برادرای عزیز چی کنه؟ بفهمد تا که ما ارتباط برقرار کنیم. در راوتر کابل میریم IP راوت کو، یعنی راوت کو IP را از IP 200.100.100.0 با سبنت ماسک 255.255.255.0 با IP چند؟ 10.0.0.2 از کی است برادر عزیز؟ در سناریو میریم. سیریال ما و شما در اینجا IP چند است برادر عزیز؟ سیریال ما سیریال مزار البته میریم. سیریال مزار ما IP 10.0.0.2 است. صحیح است نه؟ و IP خودش هم از برادر عزیز چند؟ 200.100.100. خب این عملیه را که در اینجا انجام داده البته از سناریویی نیست، ما یک بار در سناریوی خود بریم. نه در اینجا ببینین برادر عزیز مزار ما و شما IP 200.100.100. چند است؟ داد یک است فاصله اینترنتش و سیریالش 10.0.0.2 است و سیریال کابل برادر عزیز 10.0.0.1 است و فاصله اینترنت کابل 192.168.1.1 است. سیریال کابل 0 است با IP 10.0.0.1 و سیریال مزار 2 است با فاصله اینترنت 200.100.100. این حال برادر عزیز ما و شما میریم ببخشید. این حال ما و شما در کابل IP کابل خودش چند بود؟ 192.168.1.1 است. از مزار IP چند است؟ 200.100.100.1 بود. در اینجا نتورکش نمیتیم یک نمیتیم میگه 200.100.100 IP راوت کو برای ما از 200.100.100.0 با اینی سبنت ماسک در سیریال چند؟ 10.0.0.2 سیریال کی بود؟ مزار. یعنی در کابل ما و شما مزار را معرفی میکنیم و در مزار برعکس ما و شما کابل. IP کابل چند است؟ IP راوت 192.168.0.0 با سبنت ماسک 255.255.255.0 با سیریال کابل چند است؟ 10.0.0.1.
پس برادر عزیز با این شکل هر قدر که راوتر زیاد شده بره ما و شما باید که اینمی عملیه رو چی کنیم برادر عزیز انجام بدیم تطبیق کنیم و مشخص صحیح است نه انشاءالله با این حال اینمی عملیه رو ما و شما عملا میریم در چی برادر عزیز در راوتر ما و شما چی میکنیم انجام میدیم و به شکل عملی ما و شما چی میکنیم کار میکنیم خب برادر عزیز و مفهوم از این است برادر آی پی راوت آی پی را برای ما یعنی راوتینگ انجام بده اگر به نتورک 200.100.100.0 کدام ریکوست در کابل میای اتومات او را به سریال 10.0.0.2 چی کو برادر خان روان کو چی سریال مزار است و به می شکل آی پی راوت کو اگر کدام ریکوست با نتورک 192.168.0.0 با سبنت ماسک 255.255.255.0 میای او را راوت کو بر 10.0.0.1 سریال کابل است این دیره نال ما میریم در سناریو عملا برادر عزیز ما و شما انجام میدیم قبل از اینکه انجام بدیم میایم ما و شما در کابل میریم مزار راوت میکنیم و در مزار میریم کابل اتومات ارتباط ما برقرار میشه اول میریم در کابل سریال از این چند است آی پیش 10.0.0.2 و فاس اینترنتش آی پیش 200.100.100.1 ما نتورکش مشخص میکنیم بس اینا رو میریم در راوتر کابل و داخل راوتر کابل میشیم انیبل میکنیم پاسورد میتیم و بعد از این در اینجا برادر عزیز با کانفیگ تیم و شما میریم و در اینجا نشته میکنیم آی پی راوت ما میتونیم برادر از سوالیه کمک هم بخوایم برای ما و شما مشخص میکنه آی پی راوت چی را میگه میخوایی که راوت کنیم آی پی راوت کو برای ما اگر با نتورک چند برادر عزیز با نتورک 200.100.100.0 کی است از مزار است با صبر باز که 255.255.255.0 کدام ریکوست میایه ایره برای ما چی کو برادر عزیز ایره برای ما راوت کو در کجا برادر خان آی پی راوت کو اگر کدام ریکوست در کابل با 200.100.100.0 میایه با صبر باز که 255.255.255.0 این راوت کو برای ما با سریال چند برادر عزیز 10.0.0.2 برادر عزیز با این شکل انتر میکنیم با مجرد که انتر کنیم ما و شما موفقانه تانستیم که این عملیه را انجام بدیم و بعد از این برادر عزیز ما و شما اگزیت میشیم و کاپی ران تو start میکنیم و شو ران میکنیم میبینیم که راوتینگ ثبت شده یا نه برادر این آی پی راوت 200.100.100.0 باز 255.255.255.0 اینا رو به می شکل برادر عزیز در مزار میریم مزار باز یک نتورک نه دو نتورک معرفی میکنیم یک نتورک ما چی است برادر عزیز یک نتورک ما این فاسی تن 0.0.192.168.01 است و یکیش 222.222.1 است و سریال هم یک سریال است کدام است برادر عزیز سریال 0 است که آی پیش 10.0.0.1 این حالا میریم میره ایدنتیفای میکنیم در راوتر مزار داخل راوتر مزار برادر عزیز ما و شما میشیم انیبل میکنیم پاسورد مزار رو ما و شما تایپ میکنیم و بعد از این پیش میریم شو رن میکنیم برادر فعلا کدام کانفیگریشن نشده با کانفیگ تی میریم و در اینجا برادر عزیز در گلوبال کانفیگریشن بود نشته میکنیم آی پی راوت کو برای ما از 192.168.0.0 با صبر ماست که 255.255.255.0 در سریال چی برای ما راوتش کو در 10.0.0.1 انتر کو و باز برادر چون راوتر کابل دو نتورک داره هر دوش علایده هر نتورک علایده معرفی برو را معرفی نمیکنیم ببینید که چی عملی صورت میگیره اگزیت میکنیم برادر عزیز بعد از این کاپی ران تو start اینال برادر عزیز ما و شما میریم از سویچ اول کابل که 4 کامپیوتر داره مزار پینگ میکنیم که ارتباط داره از مزار پسی 4 پای کامپیوتر پینگ میکنیم که ارتباط داره یعنی در پی سی 0 میریم پینگ میکنیم برادر عزیز مزار پیشتر دستینیشن هوست میگفت نه انشالله اینا رو بگو پینگ کو برادر قن آی پی 200.100.100 چنده دور فرض مثال انتر میکنیم
ریکوست تایم اوت انشالله بعد از اینکه باید ریپلای نه ریپلای آمد صحیح شد نه انشالله اینا رو پینگ کنیم برای تا که ارتباط برقرار شد نه دو ریکوست تایم اوت اینا برادر عزیز پیشتر پینگ میکرد نه پس کامپیوتر چی برادر عزیز ارتباط بین سویچ اول کابل و مزار برقرار شد این آی پی راوتر خود از مزار بتین با راوتر شام با آی پی سی شام ارتباط داره بدون کدام مشکل بدون کدام پرابلم اینا را از کامپیوترهای مزار پس کابل پینگ کنین پینگ میکنه بدون کدام مشکل بدون کدام پرابلم اینا را از پی سی کابل میریم پس کجا از مزار کی را پینگ میکنیم کابل پیشتر کابل پینگ کردیم ارتباط نداشتیم حالا بگو 192 168 .0.2 را پینگ کو برادر خان ریپلای خود راوتر بگو پینگ کو میگه ریپلای خود بیادر خان سیوم پینگ کو میگه ریپلای اما بگو سویچ دوم راوتر که یکی است 222.222.222.2 او را پینگ کو بگو بیادر چی میگه برام شما 222.222.222.2 دستینیشن هوست اندیچبل فعلا هم میگیم چرا برادر عزیز بخاطر از اینکه چون استاتیک راوتینگ است در استاتیک راوتینگ شما باید که چی کنین برادرها هر نتورک جداگانه معرفی کنین حال در مزار میریم برادر عزیز ما و شما پس با کنفیگ تی و در اینجا آی پی راوت میکنیم نتورک 222 را ما آی پی راوت کو برای ما آی پی 222.222.222.0 با سبنت ماوس که 255.255.255.0 راوتش کو بچی بعد .0.0 چند یک انتر میکنیم با مجرد که انتر کنیم برادر عزیز بعد از اگزیت میکنیم کاپی رن تو استارت صحیح است انشاءالله اینا رو برادر عزیز بگو اینا رو برو پی سی مزار بگو اینا رو پینگ پیشتر اینا دستینیشن هوست می آمد نه انشاءالله این بار ببینیم برادر عزیز چی می آید پیشتر دستینیشن هوست اینا برادر عزیز ریپلای موفقانه ما و شما ارتباط دادیم اینیان دومش و اینا رو برادر عزیز از سویچ دوم پس ارتباط بگیرین پیشتر ارتباط نداشتیم با 200.100 حالا ببینیم پینگ کو بگو 200.100.2 فرض بسا انتر کنین ریپلای پس برادر عزیز ما و شما تانستیم که موفقانه با وسیله استاتیک راوتینگ ما و شما ارتباط بین دو و یا بالاتر از دو راوتر برقرار کردیم ما و شما موفقانه تانستیم که اینا را با وسیله استاتیک راوتینگ کانفیگر. خب برادر عزیز این بود استاتیک راوتینگ کانفیگریشن و بعضی از معلومات های دیگه راجع به استاتیک راوتینگ که اینی گپاست اینا را انشالله برادر عزیز در ویدیوی بعدی فراموش نکنین چون وقت ما کم است ویدیو امروزه را برادر عزیز دمیجه به پایان میرسانیم تا ویدیو درس های بعدی شما را به خدای پاک میسپاریم شاد و موفق کامیاب باشین و من الله توفیق.